مریم دار. با سلام خدمت دوستان عزیز، همینجور که مشاهده میکنیم این بارش چند ساعت پیش شروع شده و هنوز ادامه داره. امیر آقا امیر ما امروز صبح آقا امیر رو بردیم به مرکز بهداشت درمان و آمپولی که قرار بود در سن 1 سالگی بزنه، در اصل واکسن 1 سالگی، امروز صبح تزریق کرده و یک کمی بیقراری میکنه. گفت شاید 2 الی 3 روز همینجوری باشه. چطور کنه؟ سر این بحثه ستان چی؟ چطور نام بسی بس کن بس باورش کرو ایرو خب دوستان، من برم بیرون تا نزدیک چادرهای عشایری ببینم این بارش باران برای آنها اتفاقی افتاد یا نه. الناس خانم هم بالا پیش آقا مازیار دارن بازی میکنن. من برم و زود الناس خانم کار نداری؟ آقا امیر کار نداری؟ امیر اینو مرد ها من بیار دوستان، همینجور که مشاهده بکنین شدت بارش خیلی زیاده و من الان باید برم پیش عشایری که داخل دشت هستن، داخل کوهستان، ببینم واسه شون اتفاقی افتاده یا نه. میرم از شیشه ماشینم پایین بوده. همینطور که مشاهده میکنید شدت بارندگی همچنان زیاده و بارندگی همچنان ادامه داره.
در سالهای قبل همچین بارندگی هایی در مناطق عشایری متاسفانه ایجاد شده و طبق گفته مردم محلی تعداد زیادی از گوسفندانشون رو سیل با خودش برده و متاسفانه تلفات بسیار شدیدی به مردم عشایر وارد شد. الان امیدوارم که همچین اتفاقی برای عشایر عزیز تکرار نشه و هیچ مشکلی برای این مردم عزیز پیش نیاد. الان من از روستا خارج شدم و کم کم به مردم عشایر چادرنشین در دشت و کوهستان نزدیک میشم و از محل زندگیشون برای شما دوستان عزیز فیلم ضبط میکنم. چادرهاشون با استفاده از پلاستیک هستن. پلاستیک از نفوذ آب به داخل چادرها جلوگیری میکنه و اجازه نمیده که آب وارد چادرها بشه و وسایلشون رو خراب کنه. امیدوارم که در طول این بارش هیچ اتفاقی برای مردم عزیز عشایر نیفتاده باشه. همونجور که عرض کردم چند سال پیش متاسفانه با خاطر بارش‌های شدید مردم عشایر تلفات زیادی دادن، تلفات بین دامدارها. متاسفانه تعداد زیادی دام داخل این بارش‌ها بر اثر سیل شدید تلف شدن و خسارت خیلی شدیدی به مردم عشایر وارد شد. امیدوارم که همچین صحنه‌ای دوباره تکرار نشه. طبق چیزی که من دارم داخل دشت و کوهستان میبینم، خدا رو شکر برای مردم عشایر اتفاقی نیفتاده و همینجور که میبینید دارن صورت راحت زندگیشون رو میکنن و با استفاده از پلاستیک و گونی های ضخیم چادرهاشون رو عایق کردن که از ورود آب به داخل چادرها جلوگیری بشه.
که دارید میبینید هنوز بارش باران ادامه داره و جالبش اینجاست که الان فصل تابستانه و هر ساله اینجا همچین موقع‌های باران‌های شدیدی شروع به باریدن میکنه و عشایر زحمتکش ما را با یک چالش جدی و خطرناک روبرو میکنه. عشایر عزیز باید اینجا خیلی مواظب باشن، مخصوصا در این موقع از سال. به خاطر اینکه بارش ها خیلی شدید هست و زمین هم خشکه، احتمال راه افتادن سیل خیلی زیاده. شدت بارش بیشتر شد. عشایری که بیشتر در دامنه های کوه هستند، آنها در معرض خطر زیادتری قرار دارند تا عشایری که کنار جاده هستند. اون عشایر به خاطر اینکه در ارتفاعات بالاتری قرار دارند، شدت بارش و باد پیش اونها خیلی زیاده و امیدوارم که براشون اتفاقی نیفته. همینجور که میبینید ماشین ها دارن میرن که به عشایری که داخل کوهستان در نقاط بالاتر هستن کمک کنن. دوستان همینجور که میبینید عشایر چادرهاشون رو با استفاده از طناب
محکم به زمین بستن و آنها را با پلاستیک کاملا پوشوندن تا از خطر دور بمونن و خدا رو شکر هیچ خطری تا به الان مردم عزیز عشایر رو تهدید نکرده و امیدوارم که هیچ اتفاقی واسه شون نیفته. سلام. تعداد عشایری هم که به اینجا آمدن خیلی زیاده و تعداد زیادیش هم داخل کوهستان در ارتفاعات بالاتری هستن که متاسفانه ما الان نمیتونیم اونجا بریم. روستا رسیدیم و هنوز بارش باران ادامه داره. شاید این بارش بتونه به وضعیت کم آبی روستا کمی کمک کنه. امیدوارم که مشکل بی آبی روستا هم حل بشه. تعدادی از گوسفندان مردم عشایر هستند که به خاطر هیچ تلفاتی نداشته باشن آنها رو به روستا منتقل میکنن تا در مکانهای مخصوص گوسفندان نگهداری بشه تا بارون بند بیاد و دوباره اونها رو به کوهستان برمیگردونن. بارون حدوداً چند ساعته که همینجوری داره میباره و هنوز قطع نشده.
خب دوستان عزیز، همینجور که مشاهده میکنید بارش باران بند اومده و روستا در آرامش کامل هستش و خدا رو شکر، نه برای مردم روستا و نه برای مردم عشایر نشین اتفاقی افتاده و همه در سلامت هستند. خب دیگه دوستان، من هم باید به خونه برگردم و امیدوارم در روزهای آینده اگر دوباره باران بارید برای مردم عشایر اتفاقی نیفتد. چون طبق گفته مردم محلی که برای من توضیح دادن، در سالهای گذشته به خاطر همین بارش‌های شدید اتفاقات ناگواری برای مردم عشایر افتاده و خسارات مالی و جانی زیادی به این عزیزان وارد شده. شاید تعدادی از دوستان از بین شما زیاد با فرهنگ مردم عشایر آشنا نباشید. اگر سوالی در مورد مردم عشایر دارید میتونید به بنده پیام بدید، داخل قسمت نظراتتون رو با من در میون بگذارید و من به نظرات شما دوستان عزیز جواب میدم و به سوالات شما عزیزان پاسخ میدم. مردم روستایی و عشایر نشین اغلب به چند دسته از قبایل تشکیل میشن و قبیله های مختلفی دارن و همینجور که داخل ویدیو هم دیدید، روستاهای کوچیک و از هم جدای ساخته شده و هر روستا نشانه یه تشکیل یک قبیله هستش. که متاسفانه در بعضی مواقع درگیری قبایل رخ میده و متاسفانه افرادی کشته میشن که نمونهش درگیری بین دو تا طایفه بود که متاسفانه ابراهیم عزیز و یک نفر دیگر فوت کردن که اکثر بینندگان عزیز در جریان این درگیری هستند که متاسفانه همچنان در روستا ادامه داره و این درگیری ها ریشه در زمانهای خیلی قدیم داره که فکر نکنم همچین درگیری هایی به این زودی درست بشه و پایان داشته باشه.
سلام. خوبه؟ سلام امیر. امیر رفته بودن داخل کوهستان. نه داتش نکن. آقا امیر دویت بیم بریم در تا بارون تبستو که دورة بلاصي هذه معناس خانوم هم در حال آشپزی هستن طبق معمول و واقعا زحمت میکشم غذاهای خیلی خوشمزه‌ای برای ما درست بکنم. خب دوستان خوشبختانه بارش باران بند اومده. آقا امیرم کم کم دارن سعی میکنن راه برن. معناس خانم چه گاز جامعه بیشتری خواه. این آزه کمبریج بود. اگه علیت رو کنم اگه دوازش نرم یواشای نیش. امیر و الناز خیلی همدیگه رو دوست دارن و بیشتر اوقات همینجا با هم بازی میکنن. خب دوستان عزیز به پایان ویدیو نزدیک میشیم. ممنونم که ویدیوی منو تا آخر تماشا کردید. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.